أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تخطي نمبر چهارم حركات. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زبر آ، همزة زیر ای، همزة پیش او، آ ای او. ها زبر ها، ها زیر هی، ها پیش هو، ها هی هو. عین زبر ع، عین زیر عی، عین پیش عو، ع عی عو. ح زبر ح، ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو. غین زبر غا، غین زیر غی، غین پیش غو، غا غی غو. خا زبر خا، خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. قاف زبر قا، قاف زیر قی، قاف پیش کو، قا قی قو. کاف زبر کا، کاف زیر کی، کاف پیش کو، کا کی کو. جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو. شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو.